اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دمزی روزا یک ایشوز بال شد درباره مسئله امی که در سر خاک و در میدانی کچرہ جمع کردن مختلف خواهرها و برادران و سرصدا هم زیاد شد. علما تمام تقریبا علما آواز بلند کردن درباره زی مسئله و زوبات بزرازی بازی شد. در های پیمانه که است پلیس آمدن در مدرسه علامه کاظم بهجتی بزرگوار برادر عزیزمو و بسیار در خوب طریقه اونها انجل کردن مسئله را و برادر عزیزمو که متحد شد که دیگه از این کارها که است انجام نمیده و ای خلاف اقدار مذهبی و خلاف اقدار قومی است. بعد از او که اونها ویدیو آمدن باز آقای کاظم هم ویدیو دادن، لیکن مسئله ای که زوبات منی سوشل میڈیا خاصا منی فیسبوک موتوخ کردی از هر دو طرف بعضم سلسله گفتگو و مباحثه ها و بعضی مسخره ها البته از هر دو طرف جریان داشتک. ما میخوایم امو ویو از خود خوره نظرات از خود خوره در این سلسله بیان کنم. از این محترم شما توخکین اگر علما ماید بریزی مسائل بی حیائی یا مسائلی که امی اندیشو پیدا شده بود آواز بلند مونه، ای یگو بلیکمیلی یا مثال کے طور پر یگو تهدید در منیوری سوسایتی یا بری نو نسل یا بری ترقی زنانی است، بلکه علما ای میخواه که جوانها دمزو دایره اخلاق، دایره حفظ اقدارهای اخلاقی ویلیوز که است اکتیویتی های خوره سوشل اکتیویتی خوره جاری و ساری بیله. لذا بازیار که انسان توق منه بسیار کوتا فکر معلوم میشه و چون که در فضای مزو اتماسفیری سیکولر افرادها روشن خیال افرادها زندگی کردن و باز نظرات خوره بغیر کدام لاجیک و بغیر کدام منطق و همیشه وقتا فوقتا بیان مونن که وقتی آدم میخوانه واقعا ایران که آدم گریه کنه یا خنده کنه. ما در نظر از ما ایه که ای افرادهای روشن خیال افرادها، ما اینا روشن فکر نمیگم، روشن فکر واقعا اینا نیستن، روشن خیال است. باید مو اصطلاح روشن خیال را بریز استعمال کنی. اینا در توهم گرفتار هستن، اینها در توهمات گرفتار هستن، اینا مطابق لاجیک نمورن، مطابق منطق است گپ نمیزنن. ما اینها را میخوایم تر بگم که اینها وجدان چی تقریبا مرده، اینها ضمیر چی تقریبا مرده، اینها فطرت چی که است مرده و اگر انسان فطرت چی بیدار باشه و اگر انسان فطرت چی زنده باشه و او هیچ وقت غیرت را که است ایتر که سری عام جنازه شی پرشونه او را حمایت چی نمونه. لذا اینها در نظر از ما فطرت خور باید دوباره بیدار کنه. برای هم تایم میلگه، برای هم باید اینها زیاد بر زحمت بکشن که چطور فطرت خور اینا دوباره بیدار کنه. برحال هر کس مطابق فطرت خدا پرست است، لیکن انوایرمنت و زندگی خانوادگی دوستا و کمپانیایش انسان رازی فطرت چی دور مونه و فطرت چی خاک است مایا و گرد و غبار مایا که باید پاک شنه. اگر پاک نشد و گیل جور میشه، از گیل هم اگر زیادتر سخت شد بس دیگه پاک کدویش بسیار سخت میشه و امزی خاطر بعضی که ما در خلاف علما گپ میزنه یا در خلاف ازی که با شما چی کار دارین از این کارها، در حقیقت اینا مو خلاف فطرت خود را گپ میزنه، خلاف ضمیر خود را گپ میزنه، خلاف ازو اقدارهایی که تمام دنیا رو تقریبا قبول داره، حیا تمام دنیا قبول دارن و افت تمام دنیا قبول داره. گفتم خب هر حال ای چون که انوایرمنت و فضا و دسته های پنهان و یا دسته های روشن کار میشه، ای غیرت ها را که است یا یقدرها را ویلیوز را از گیر انسان ها میگره. ای یک دویم دیگه که بعضی از اوقات بعضی از مذهبیار انسان میگرنه و تعجب مونه وقتی که علما یا افرادهای مذهبی درباره از این کارا آواز بلند مونه، میگه بابا عیسی به دین خود
موسی به دین خود شلیق بخور پردیق کو این نفر تا قبر قیامت از خود کستن موره چی کار داره در آزادی افرادها چی کار داره در آزادی زی افرادها اینا مورن در قبر خواهمونن شما چی کار دارین تو خیلی زنی من در خدمت از نما امیر بگم اینا از لفظ آزادی استفاده مونن آزادی را معنای آزادی چی است آزادی اقسام چی است آزادی از خود و حد و حدود چی است اینا واقعا خبر ندارم یاد خود در تگی میندازه اگر مو فقط آزادی کنی خب در دنیا باید قانون نباشه در دنیا باید جیل نباشه در دنیا باید داد های کورد که سزاها میشه در دنیا هیچ جای دنیا باید نباشه حتی ما میگنی در جنگل هایی که شاید علی موگه بعضی امازون جنگل ها بعضی از انسان ها هسته که دنیا دزنا نرسیده شاید ما در اونجا یک قانونی هسته که اگه کس اگر سرپیچی کد امور سزا دلاو کنه لذا یکی آزادی را لفظ شربای بگه که این آزاد چی کار داره تو این غلط است ما در مرحله اول از نپرسانی کدام آزادی را گپشی میزنی یک باز در سلسله امزی آزادی چی که مو بر فرض که گپ استور قبول کنی که مو نباید اینها را بگی که شما چادر نپوشیدین یا چرا حجاب نکردین یا چرا بی حیائی را شما رواج چی میدین چی کار داری در زنا در قبر قیامت چی کار داری مو نباید آزادی از را سلب کنی خب ما یک نقضی جواب میدم علمی جواب نمیدم تحلیلی جواب نمیدم یک نقضی جواب میدم در یک لبه که است بد حجابا که است قرار داره که مو نباید آزادی از را بگیری در یک لبه که است با حجابا قرار داره در یک لبه که است سیکولر افراد قرار داره در یک لبه که است مذهبی افراد که است قرار داره اگر مذهبی افراد حق نداره که آزادی از را سلب کنه خب ما از سوال نو که این مذهبی افراد هم خود که آزادی داره یا نداره باید با حجاب باید بور کس برای حجاب شی باید گپ نزنه باید برای کارهای مذهبیش باید کس گپ نزنه باید کاری انجام نشنه که امی حجاب از که سلب شونه باید کاری انجام نشنه که دلازاری از نشونه و ما اینجا میگم که شما کد از این کاری که درو انجام میدین و خود شما میگین آزادی از نره باید سلب نکنی شما کدام زی کار خو آزادی از این مذهبی را سلب مونین اینا را آزرده مونین درو ممکن یک مادر پدر نخواهی که امو انفلوئنسی زو افکتی زو به حجابی بری دختر چی بفته خب معنیش است که تو کد کارای خو آزادی ازی زن را مادر را که ترس را که ماحول خراب نشنه تو آزادی ازی رم سلب مونی لذا دو آزادی ټکراو مشه مابین خو دو آزادی مابین خو لگیا مشه تر ټکراو داره در تضاد کې است مایا خب ما شما سوال پرسانم خب شما چی حق داده که آزادی از نار کې است سلب کنین لذا باید یک چارچوب باید باشه لذا باید یک قاعده و قانون باید باشه که مطابق لاجیک مطابق منطق و مطابق ارگومنتس مطابق دلیل باید واضح شنه که کدام آزادی از نکه کدام آزادی باید تایید شنه کدام آزادی باید از بین باید بره آیا مادر پدر آزادی از بین باید بره یا این آزادی که با عفت است با اقدار است با ویلیوز است این آزادی از بین کست بره کدام آزادی کست از بین بره دمانی فرانس آمد حجاب را کست برش پابندی زد از خاطر چی گفت انفلوئنسی حجاب مسلمان ها و افکتی حجاب مسلمان ها برای فرانس مردم شی اثر داره خب اینجا شما سیکولر افراد اول خو آواز بلند نمونین خب اینجا اونجا دیده دو اثرات که استمابین چی کسی درو من نشون میدم باید قاعده و قوانین باید باشه که ما سوسایتی را ده هول باید توخ کنم مسئله یک ادعای افراد که باید به حیائی کنه و آزادی ظلم سلب کنه ما مسئله زو نیست مسئله زیست که پورا سوسایتی را اما آزادیش در سلب میشه دیسیپلینی سوسایتی را در از بین کسی شما مبرین نظم معاشره در از بین مبرین آرامش و سکونی معاشره کسی در از بین مبرین علما زی خاطر آواز در کسی بلند منه او قبر قیامت چی کسی او د جای خو او عذاب قبر د جای خو که شمور مو علما نمیخوای که شما برین د زو عذاب هم کسی مبتلا شونین مخو میخوای که جوانهای از مو با اقدار همراه ویلیوز د سوی کمال کسی بوره انسان واقعا امیال انسان متوجه میشه که د صدر اسلام وقتی رسول گرامی اسلام گفت که لا اله الا الله قولوا لا اله الا الله تفلحوا لا اله الا الله بگین کامیاب میشین قریشی مکه و کفار مکه نما گفتن به خاطر چی متوجه میشه چون اگر اینا گفت لا اله
الا الله، یعنی خدا که سوا کوئی معبود نہیں. از او بعد اینا که باید شراب اعلام میداد، اینا باید زنا اعلام میداد، اینا باید بی‌فتیر اعلام میداد، اینا باید دکترور که زنده در میدادن، زنده دفن میکردن، باید اعلام میدادن. لاهای بودهای منفی و بودهای سست برای وجود خود جور کرده بودن، وزنا لذت میبردن. بوت شهوت که یک بوت است، شهوت برای خود جور کرده بودن، نمزو خاطر نه لا اله الا الله نمیگفتن و اونا متوجه بودن. لیکن امروز که ما در ما سیکولر افراد سوال، وقتی که شما خود سیکولر میگرین و مسلمان میگرین، بس خدا در گفته که امر بالمعروف ولتکن منکم امه یدعون الی الخیر و یامرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. قرآن که صریح در که حکم میده. چیکار میکنه زی صریح حکم؟ اگر ما آزادی بگم، ما کار نداشته باشم، شولیق بخونم، پردیخ کنم، حساب دین خود، مصاب دین خود که شعارها غلط است، این مسئله ها که است غلط است، خب امام حسین علیه السلام خلاف یزید قیام نمیکرد دیگه. یزید هم گفت که شاید یزید باید سوال میکرد که یا ای ابن رسول الله، یا امام حسین، تو چرا د آزادی از تعلق کار داری، چرا د حکومت از کیسه تو کار داری؟ امام علی علیه السلام خلاف معاویه کیسه قیام نمیکرد، امام حسن خلاف معاویه قیام نمیکرد، دیگه امام های از خلاف وقتهای حکومت های وقت و گپ کیسه نمیزدک. چرا؟ چون که آزادی از نبس سلب مشودک. یک شرابخور باید من یک سوسایتی، من یک گلی باید شراب بخوره برای دختری مردم که نگاه کنه اونجی بس کس گپ نزنه که چون تو شراب خورده ای کاری شخصی است توسته. امینجی بس امی سیکولر افراد، امینجی می فیمینیست افراد که است، امینجی ما یک سوال نمازینا وقتی که یک بچه یگو گناهکار یگو شهوتران یگو دختر یزر که است ریپ منه، خب بچه گپ میزنی اونجی آواز کو بلند منی باید نکنی آواز کو بلند بگی که خو مرزیشی و آزار است. لذا یک قاعده قواعدی خواسته دیگه نه. علما از خاطر مایده وسط میدان که سوسایتی را نظم شش موز بین مبرین. یک عده از افراد مذهبی را اونایی که طرفدار ویلیوز است اونها را آرامی شرکت از بین مبرین. این منطق و این لاجیک هایی که شما بیان کنین اینا که قابل قبول نیست. البته در این سلسله مطالب های علمی بسیار زیاد است در سلسله آزادی. ان شاء الله که گویا در خدمت شما مطالب که ما بیان منم، پروردگار عالم مو شما توفیق بده که مو طرفدار اقدارهای اخلاقی، طرفدار اقدارهای انسانی باشی و حیا و عفت یکی از مصادیق و مثالهای بارز اقدارهای انسانی که است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.